میدونستین چاقو مثل اینجا به خارج از ایران صادر میشه؟ یا طولانی ترین بازار سرپوشیده ایران رو داره؟ یا اولین و تنها رختشویخانه ایران اینجاست؟ بریم توی 6 ساعت شهر زیبای زنجان رو با هم دیگه ببینیم. شب قصرای قاجار میمونه. منظورش نیمچه بود، همین گفت تیمچه. اما سخت در اشتباهی. تنها حمام ستون سنگی زنجانه. جیگر سفیده باغ موزه گیاهان دارویی. خوش بودم. درود بر شما. به یه بلگ دیگه باجی تو تراول خیلی خوش اومدی. امروز شهر زیبای زنجان هستیم. ما قراره تو این 6 ساعتی که اینجا هستیم چند لوکیشن منحصر به فرد شهر زنجان رو نشونتون بدیم. پس همراهمون باشین که اولین لوکیشن طولانی ترین بازار سرپوشیده ایرانه. بزن که بریم. داریم به سمت بازار میریم. این خیابونیه که اسم خیابونو گفتن چی بود غزاله یادته؟ خیابون امام خمینی. بله، خیابون امام خمینی. انقدرم هوا خوبه که حد و حساب نداره. اینجا قلب تپنده زنجان. چقدر عطر و بوی این گل محمدی ها میگیره آدمو. خیلی خوشگلم. گل ختمی، من تا حالا گل ختمی ندیده بودم. بو داره؟ آره. بخوام ببین بو داره؟ آره دیگه تو دمنوش میریزنش. بوی خاصی نداره. ولی این گل خواص محمدی ها زیادی چی؟ داره. اینا به شدت بو داره. آره بوش داره میاد. خسته نباشی. به به. وای چقدر کاموا. واقعا زندگی جریان داره ها. از ادویه و کاموا گرفته تا فرش و لباس. ما داریم توی طولانی ترین بازار ایران قدم میزنیم، سرپوشیده که برای دوران قاجاره. بازار سنتی زنجان، طولانی ترین بازار سرپوشیده ایران. 2 کیلومتر راهرو پر از خاطره، بوی ادویه، صدای چکش مسگرا و همینطور رنگ قشنگ فرشاست. انگار داری توی یک تونل زمان قدم میزنی. حالا بریم سراغ شاهکار مخفی این بازار، سراها. میریم سراغ قسمت هیجان انگیز بازار، سرای ملک. جا آموزش قلمزنیه. وای شب قصرای قاجار میمونه. حیاط مرکزی بزرگ، یه حوض وسطش، 4 تا ایوون بلند. خیلی خوشگله. بعد تصور کن 150 سال پیش این تاجرای ابریشم مثل می اومدن همینجا شتراشون رو میبستن. واقعا تصور کنید ذهنی اینجا استراحت میکردن. چقدر قشنگه. واقعا آدم دوست داره ساعتها بشینه نگاه کنه، تصور کنه، تصویرسازی کنه. تصویرسازی اومدم بگم خیلی تصویرسازی به روح آدم جلا میده قشنگ. اینجا که خیلی زیباست. ما دوست داریم ساعتها بشینیم ولی باید بریم بقیه جاها رو هم ببینیم. اگه فرصت شد بعد برمیگردیم میشینیم. بریم با هم این کارگاه قلمزنی رو ببینیم و این هنر که زنجان توش تبحر داره رو از نزدیک لمس کنیم.
خسته نباشید. سلامت باشید. این تابلو الان اسم خاصی داره، توضیح خاصی داره؟ ما به این طرح‌ها معمولا خب مینیاتوری میشه یه جورایی دیگه. به این طرح میگیم تلفیقی از گل مرغ و اینا. البته خب اسمای زیادی داره، حالا نمونهش باشه مثلا به این طرح‌ها گل آهو هم هستش، اون الان طرحش گل آهوه. ولی این الان مثلا خب گل مرغ و گلدون میشه دیگه یه جورایی. چقدر زمان میبره اینو انجام بدین کارشو؟ اینو الان تموم کردی؟ چقدر طول کشید؟ این بستگی داره دیگه. الان مثلا خب من که خودم اینو یه هفته کار کردم، مثلا نهایت دیگه 30 ساعت 40 ساعت برای زمان گذاشتیم. ولی برخی طرح‌ها هستن که حتی ممکنه اصلا خیلی زمان بر باشه، مثلا بستگی به اون کارش داره و سختیش و طرحش و اینا، چون هر چقدر شلوغ‌تر باشه زمانش هم بیشتره. یه سوال دیگه، 0 تا 100 الان خودت انجام دادی؟ آره کلا از اول تا انتها رو خودم انجام دادم. چند وقت داری این کار انجام میدی؟ من الان 6 سال مشغولم. خب بعد من بپرسم چند سالته؟ چند میخوره؟ من حس میکنم مثلا باید 89 اینا باشی، 87 88. کاش بودم. من 25 سالمه. عزیزم خدا حفظت کنه، واقعا هنرت خیلی ارزشمنده، خیلی زیاد. لطف. یه سوال دیگه هم بپرسم، الان قیمت این سینی که داری روش کار میکنی سینی به حساب میاد این درسته؟ بله چیه؟ این سینی بادومیه، به این میگیم طرح سینی بادومی. خب این الان قیمتش چقدره؟ این الان نمیدونم، فکر کنم باید نزدیکای 25-30 تومانی باشه، شاید هم حالا پایین‌تر یا بالاتر. یه کوچولو بالا پایین داره. آره چون الان ماشاءالله قیمت آره همه چی نجومیه. شاید براتون سوال پیش بیاد که طولانی ترین بازار سرپوشیده ایران که تبریزه، اما سخت در اشتباهین، چون بزرگترین بازار سرپوشیده ایران تبریزه، چون وسیعه، چون که در یک امتداد نیست، مثل یک شهری میمونه زیر یک سقف. اما زنجان بازارش در یک امتداد به صورت طولانی ترین و بلندترین بازار سرپوشیده ایرانه. اینجا حمام قاجاری بوده که الان شده سفره‌خانه، حمام حاج داداش بوده. بریم ببینیم فضای داخلش چه شکلیه. یه سقف گنبدی خوشگل در بد و ورود داره، تاقچه های زیبا. بریم اجازه بگیریم برای فیلم برداری. اجازه رو گرفتیم و وارد میشیم. از ابتدا نورپردازی خوشگل، تزیینات و یک سقف بی‌نظیر. به به، خیلی خوشگله. من که نظرت چیه زبونم مهندس؟ دیگه قاصره، همینجوری فقط شوک شدم. یه موضوعی که اینجا رو منحصر به فرد میکنه اینه که اینجا تنها حمام ستون سنگی زنجانه. این 4 تا ستونی که میبینید سنگیه و باعث میشه که این فضا خیلی منحصر به فرد باشه. با اجازت. به به، وای خیلی حس اینجا قشنگه. یعنی حس قشنگ، درست دارم میگم؟ آره واقعا کلماتو؟ حسش قشنگه واقعا. اصلا اینجا یه بوی خاصی میاد، اصلا خیلی بوی خوبیه. درود وقتتون بخیر. درود بر شما، خسته نباشید. چقدر خوشحالم که یه کاربری بهش دادن. یه کاربری و با حفظ همه با حفظ چی. اصالت بنا. آره واقعاً. اصالت. خیلی خوشحالم، مثلا صرفا موزه نشده آدما بیان پاخورش الکی زیاد بشه. اینجا قشنگ میشینی با یه موزیک ترکیه جذاب، یه موزیک آذری
میریم تو اینجا قدیم. آخ. این طبقه بالا رو هم ببینیم. خوشگلیپسیس. جالبه که هم از داخل بازار راه داره، هم اینکه یک قسمتش با پارکینگ اختصاصیه. شما میتونید با ماشین خودتون تشریف بیارید، ماشین رو اینجا پارک کنید و از فضای بیرون داخل لذت ببرید و استفاده کنید. هم یک حمام سنتی قاجاریه، همین که الان یک رستوران خیلی با کیفیت. بفهمید بالا. اینجا تا سال 1370 کاربریش حمام عمومی بوده. سال 1378 خانواده بلوری میان اینجا رو مرمت و بازسازی میکنن و به عنوان سفره‌خونه ازش استفاده میکنن. و دوباره توی سال 1401 هم یه بازسازی مرمت دیگه انجام میدن که در نهایت میشه این چیزی که شما الان دارید میبینید. اینجا قسمت پشت بامش هست. گنبدهایی که از زیر دیدین الان دارید از رو میبینید. یاد یزد میندازه منو این گنبدا رو میبینم. مجموعه ولاگای یزد رو ببینید، کلا رو پشت بوم بودیم. خیلی فضای قشنگ و دلنشینی درست کردن. حیف که الان غذای گیاهی نداشتن، یه کشک بادمجون داشتن که اونم تموم شده بود. متاسفانه نشد اینجا بشینیم یه چیزی بخوریم. بله. اینم از حمام حاج داداش. همون مسیر رو ادامه میدیم تا برسیم به قسمت خوشمزه و هیجان انگیز بازار شهر زنجان. یه غذایی که خیلی تو زنجان معروفه و خیلی هم طرفدار داره. اگه تا الان حد زدی چیه کامنتش کن. اگه نه که منتظر باش تا ببینی اون غذا چیه. جغور بغور غذای معروف زنجان که اینجا میبینیم زده غذا تمام شد. بریم یه جای دیگر رو پیدا کنیم. خب اینجا میشه چهارراه امیرکبیر، کوچه نساجی، جغور بغور پزی یا جیگرکیا. همینطوری پشت سر هم فروشگاه هایی هن که جغور بغور و جیگرکی و اینجور چیزی. این غذا دل و جیگر و قلوه است. جیگر سفیده؟ معمولی دیگر. با فکر کنم یه سری ادویه ها مخصوص خودتونه، درسته؟ با ادویه های مخفی زنجانی میره واسه سرو رو نون تازه، درسته؟ نوش جانشون. این از نزدیک مراحل درست کردن و درست شدن جغور بغور غذای محلی و معروف زنجان. واه. خب اینا چی میریزی توش؟ الان این گوشت دستافیده است. پیاز، گوجه، کوره فلفل. الان این قراره برای 2 نفر درست بشه. وزنش میکنن، بعد با موادی که خودشون رو میدونن و میگن ترکیبش میکنن و عشق میکنن دیگه. بله. دیگر رو دل و قلوه. هم کورش. کرد و چرب و تند و اعتیادآور این غذا. البته نه برای من و غزاله. غذای محلی زنجان. جغور بغور. از چه ساعتی تا چه ساعتی اینجا شما هستی؟ میشه چند؟ 8 بله. تا اون 11 از 8 صبح تا 10 هستیم. اینجا میتونید بیاید این غذا رو میل کنید. سلامت ببینید تو مایتبمون روغن نیست. هنوز به غذا نرسیدیم، گفتیم به آب هویج بستنی یه انرژی بگیریم و بریم واسه ادامه. وارد معبد فرش و هنرهای دستی شدیم.
تیمچه کلاهدوزان سابق که الان به سرای حاج ابراهیم معروفه، جایی که فرشای دستباف با رنگای طبیعیشون و اون بوی پشمی که توی فضا پخش کردن یه حس خیلی جادویی و قشنگو دارن به همون منتقل میکنن. این نورایی که از سقف گنبدیش داره میاد یه حس و حال خیلی قشنگیه. آرامیشی که اینجا داره قابل مقایسه با بازار فرشای دیگه نیست. یه حس آرامش داره، سبک فرشا، رنگ قرمزی که توشونه همشون خیلی متفاوت و جذاب و منحصر به فرده. و همینطور اون آقایی که توی حجره خودش داره همزمان این که قالیچه ها و فرشاشو گذاشته داره قلم زنیش هم انجام میده. این سینی خوشگل که فروخته شده. دستبافم؟ اسم این تر خمسه بود. الان وارد این سرا شدیم. غزاله جان میگه به همون کجاست؟ اینجا سرای ناصری است که الان تبدیل شده به باغ موزه گیاهان دارویی. بفرمایید. بعد بچه ها خیلی حس باحالی داره، بوی عطر گیاهان و بعد قاطی مثلا بوی چوب و آره یه بوی خیلی خاصیه اینجا. آدم حس میکنه وارد یه باغ شده. انگار یه چیزی دم کردن همین الان، یه بوی متفاوتیه، خیلی فضاش خوشگله. اینجا هم میشینیم براتون سرو میکنم. اینا خودش شامل کلی چیزه، مرزه زراعی، پولک، مریم گلی، آویشن باقی، کاکوتی، اینا همه میشن نعنا. جالب، همچنان تیره نعنا ادامه داره. استوفادوز، بهلیمو، ریحان، دم شیر یا دم شیر رو دیگه نمیدونم. چقدر نعنا تیره داره. بیا پر سیاوش پیدا کردم. سیاوش پراش ریخته. خیلی جالبه ها. اینجا رو باید تشریف بیارید با دل و جون مطالعه کنید. اون گزنه ای که ما رو میزنه خودش گیاه دم کردنیه. گزنه فیسالیس. الان من میدونم تو این قسمت جناب دارا پارسی کلی اطلاعات دارن که به همون بدن. تو همه چی ماشاءالله اطلاعاتشون زیاده. مطمئنم تو این زمینه هم کلی دانسته دارن. اسم اینا چاروقه. بعد افراد خاصی ازش استفاده میکنن. هر کی دوست داره میتونه. مثلا چون من ندیدم پای کسی هیچ وقت، مثلا گفتم شاید یه قوم خاصی مثلا یه سلیقه‌ایه. یه دوست دارم کارهای دستی رو. اونا میگیرم. ای خدا اینا چقدر کوچولو. قیمتشون چنده اینا؟ 4 با دومونی. بعد با چی درست میشه؟ چون اینجا داره بوی چرم گاویه، درسته؟ زیر چرم گاویه. دباغی زنجان. زیرش چرم گاویه، دباغی زنجانه. دستی ها، چرمش دستی. درسته؟ بویم که نخ ابریشمه. رویش هم نخ ابریشمه. اینطوریه. بعد 0 تا 100 رو خودتون انجام میدین؟ ببینید این الان اولیه. درسته. چرم حس کردم پیشیدم گاوا بمونه خوش.
هر جفتم 3 روز. 3 روز طول میکشه تا آماده شه هر یه جفت. خیلی قشنگن واقعا. خیلی خوشگله. زنجان معروف این کاره، خیلی سابقه داره. خب ما نیومده بودیم زنجان. این از دوره ساسانی هم تو زنجان مرسوم چهار. چاروق. اینم یه مدل تمام چهریش. چقدر خوشگله. خیلی قشنگ. مراسمات عروسی و تالار و مهمونی. حالا یک دم دوست داره نمیپوشن میذارن دکور. خب شما شماره برای سفارش دارین؟ 0919 بله. 343 0609 آراز محمدی اگه خواستید از این چاروقا داشته باشین. بعد به سایز پاه، سایز بندیه 36 تا 41 زنونه هاش. پیج اینستام هم زنجان چاروق. زنجان چاروق. خیلی ممنون ازتون. سلامت باش. من و غزاله که دیگه خیلی خسته و له شدیم. یک 6 ساعت پرچالش و فرسایشی ولی لذت بخش بود. خیلی لذت بخش. واقعا خونگرم زنجان. ما سفر به زنجان نداشتیم ولی توی این سفر میتونم بگم جزء یکی از خوش برخوردترین آدمایی بودن که ما تو شهرهای مختلف باش برخورد داشتیم. تا الان واقعا زنجانی درجه 1 بودن تو برخورد اولیه‌شون با ما. خیلی متشکرم از شما. سلامت باشی. مرسی. سلامت. چاروق زنجان هنری اصیل و قدیمی. منم که زنجانی. شما هم که فامیلتم صفاییان بود همه شناختن. بچه جالبه بدونید این تابلو میگن برای 100 سال پیشه، برای یه پدر بزرگشونه. این مغازه خوشگل. نوشته بهترین کادوی زنجان، یعنی میتونه حتی سوغاتی باشه. آره. یکی از بخشای پنهان و قشنگ این بازار عتیقه فروشی است. جایی که دوباره ما رو برمیگردونه به تاریخ، به گذشته. مثلا این انگشتری که مهره 1000 تا داستان پشتش داره. یا هر کدوم برمیگرده به یک تاریخ خاص. ساعت ها اینا رو دست کیا بوده؟ باهاش زمان رو نگاه کردن. اگه شما هم عاشق عتیقه و چیزای قدیمی هستید، این بخش از بازار زنجان میتونه براتون یک دنیای متفاوتی باشه و کلی ازش لذت ببرید. این یه جور زندان دیو با سکه. خیلی قشنگه. یه مغازه عتیقه فروشی که پر از بوی تاریخه. اتابک میرزا علی اصغرخان. چه عکسایی. ناصرالدین شاه. گرامافون. سکه ها خیلی خوشگله. از راسته حاج ابراهیم که بیایید بیرون از سرای حاج ابراهیم یه مقدار جلوترتونه. این شکلات‌های نوستالژی و قدیمی اینجا بسته بندی شده است. خب من فکر میکنم همتون با این کاکائو خاطره داشته باشید، چون من خودم خفه میکردم با اینا.
80,000 تومنه یه بستش. این تافیا همیشه توی سفره عید بود میرفتیم. اینا بسته 70,000 تومن. بقیه هم همینطور. مثلا این سنگا اینا خیلی عیده. اینا قشنگ خوراکی‌های قدیمیه که همه جا الان پیدا نمیشه، ولی تو بازار زنجان به راحتی میتونی پیدا کنی و پفک یاد هندی گذشته بیفتی. آره. مرسی آقا، متشکرم. وای من اینا رو خریدم. کیلوی 250,000 تومن و بوش داره آدم رو دیوونه میکنه. این مدلش کیلوی چنده؟ اینا کیلوی 220. اینا رو صرفا فقط خشک میکنن؟ مربا هم میکن. راست میگی. مربای گل و گلاب و اینا. چقدر خسته نباشی. خسته نباشی. مرسی. دوان بریم به سمت اولین رختشویخانه در ایران و دنیا و جهان و آخرت، جایی که اولین شهردار زنجان اینجا رو بنا کرد. خدا خیر بده. اپلیکیشن های لوکیشن رو که میزنید سری تو رو میارن همینجا. میزنید موزه مردم شناسی، شما رو به اینجا میاره. اینجا بازارچه هنرهای صنایع دستیه، هنرهای سنتی و صنایع دستی، و اینجا هم یه دونه کافه خیلی بامزه است. بله. شما رختشویخانه هم بزنید مستقیم میارتتون همینجا. جایی که 1200 متر مربعه و توی ایران اولین جا بوده که کاربریش این بوده و میگن توی دنیا هم همینطور. وارد حیات خوشگل میشین. چه با صفای حیاتش. بله. با اینکه کوچولو و نقلیه. بله. نه؟ این خشتا اینجا بارون میزنه، بوی اینا در میاد، بوی گل. وای. کاهگل. آره، بوی کاهگل. یاد خونه های شیراز افتادم. ایشون حاج علی اکبر اولین شهردار زنجان بودن که خیلی انسان سازنده‌ای بودن. خدا رحمتشون کنه. بنای رختشویخانه در بافت قدیمی شهر زنجان حد فاصل خیابان سعدی و داوود قلی در محله قدیمی عباس قلی خان قرار داره. این منطقه از شهر پیش از ساخته شدن بنای رختشویخانه محل جمع شدن هرزاب‌های سطحی بوده و به نام بابا جمال چغوری یا گودال بابا جمال شناخته می شده. رختشویخانه یکی از بناهای جالب توجه و عام المنفعه شهر زنجانه که توسط علی اکبر توفیقی اولین شهردار زنجان در سال 1307 ساخته شده. در زمان این شهردار بسیاری از خیابان‌ها، معابر و میادین زنجان سر و سامان یافت و بناهای مهمی در شهر به دستور او ساخته شد. بنای رختشویخانه در مدت کوتاهی حدود 15 ماه توسط دو برابر به نام‌های مشهدی اکبر و مشهدی اسماعیل ساخته شد. از نظر عملکرد رختشویخانه بنای کاملا منحصر به فرده که از ابتدا با هدف محل شستن رخت و لباس برای بانوان احداث شده، به طوری که در هیچ یک از نقاط شهری و روستایی ایران مجموعی با این کارکرد شناسایی نشده. احتمالاً دلیل اصلی ساخت این بنا ایجاد مکانی مناسب و امن برای زنان شهر بوده که مجبور بودند در فصول سرد سال در کنار رودخانه‌ها و برکه‌های اطراف شهر اقدام به شستن لباس و ظروف کنند. این ایده برای اولین بار توسط علی اکبر توفیقی، شهردار انسان دوست و خیر زنجان، در محیطی زیبا و آرامبخش عملی شد. این بنا جنبه عام المنفعه داشته و بدون دریافت پول در تمام مدت شب و روز در اختیار شهروندان قرار گرفته بود. مهندسم که پلان می‌بینه. تشریف بیارید. مجموعه‌ای که تو سده اخیر ساخته شده، یعنی 1307 اواخر قاجار و اوایل پهلوی. این قسمت ورودی مجموعه است.
و اینجا یه دالون داریم. اینجا وارد حیاط میشیم. این قسمت خانه سرایداری بوده و این قسمت دوباره یک دالونه که اینجا وارد این مجموعه بزرگ رختشویی خانه میشیم. خیلی خوشگل شسته رفته مرتب درستش کردم. ساختنش. بریم پایین. بریم داخل ببینیم. وای چقدر قشنگه، چقدر خنکه اینجا. شما تصور کنید که خانوم ها توی اون زمان باید زیر آفتاب، زیر برف، توی هوای سرد و گرم میشستن، یه جایی این لباسا رو میشستن و این خیلی واقعا سخت بوده و یک انسان شریف مثل حاج علی اکبر توفیقی اینقدر فرهیخته تونستن که دستور ساخت اینجا رو بدن. این واقعا قابل چیه؟ ستایش. علاوه بر این رختشویی خانه که ثبت آثار ملی ایران شده، ایشون دستور ساخت خیلی جاها رو دادن، مثل مدرسه، مثل کشتارگاه که اتفاقا کشتارگاه دامشون هم ثبت آثار ملی ایران شده و بازم خیلی جاهایی که واقعا کمک کرده به راحت زندگی کردن و سازماندهی و قشنگ کردن شهر و اینا. برای بازدید این مجموعه از ساعت 9 صبح تا 5 بعد از ظهر میتونید بیاید و اینکه قیمت بلیتش برای ایرانی ها 20,000 تومان و برای خارجی ها 150,000 تومانه. زنجان پایتخت چاقو و مس ایرانه. انقدر چاقوهایی که میسازه دقیق و محکمن که به خارج از کشورم صادر میشه. پس بریم با هم آمار چاقوهاشو در بیاریم. چطوری شده که زنجان شده شهر چاقو و مس و اینجور چیزا؟ ببینید زنجان از اولش سلاح سازی بوده، تقریبا میشه گفت از زمان هخامنشیان. موزه مردان نمکی هم برید، کنار اون مردان نمکی چاقو هستش که همون ساخت اینجا بوده. بعد از اون موقع مونده، هی به مرور نسل به نسل رسیده تا به امروز دیگه. بالای 3,000 نفر هم سازنده چاقو داریم تو زنجان. ماشاءالله. مثلا متریالش خیلی تو زنجان یافت میشه یا نه؟ مثلا فوت کوزه‌گری داره. آره. فوت کوزه‌گریش بیشتر، مهارتشون بیشتر. متریالش هم اینجا معدن سنگ آهن زیاد داره. زنجان. بله. تو همون دور اطراف ببینید معدن سنگ آهن زیاد داره. مثلا یه کارخونه هستش که فقط کنسانتره آهن رو در میارن بیرون، بعد میره تو صنایع فولاد و استیل و اینجور چیزا. این اسمش چیه؟ این تیزیه. بهش میگن تیزی. چند تا چیز هست اسمای مختلف داره، اونا رو میتونین نشون بدین؟ ببین الان اینا که چاقوی زامندار میشه، همون زامنداری که از قبل از اولش بوده تا به امروز، فقط یکم قیافش مدرن تر شده. آره. بعد اینا هم که چاقوهای دست استخونه. آینه این الان استخونه؟ بله. اینا دست استخونه. یه سری کارا هم داریم. به این میگن تیزی؟ بله. کارهای شکاری دستسازه که 0 تا 100ش کار دسته. این مثلا استخون شتره، این شاخ بز کوهیه، این هم باز شاخ بز کوهیه، این استخون شتره که پشتش حالت اره‌ای داره. جاشو سلام از برنج در آورده. این اینجاشو مثلا سکه پول انداخته. قیمتشون چجوری میشه؟ قیمتاشون اکثرا روی 2,500 همین به دستسازا بالا. دیگه. بله. تیزیه چند؟ تیزیه 240. بعد غلاف هم داره؟ آره سری سازیه، قیمتاشون مناسب. غزاله پیدا کرد، منظورش نیمچه بود. همین گفت تیمچه. نه دیگه اینا نیمچه است، نیمچه قمه است. کاملش رو بخوایم بگیم اینا هم که خود قمه است. من فکر کنم اینا شمشیر ساموراییه. اینا قمه است. به اینا که یه لبه هستن به اینا میگن قداره. اینا قمه قداره، اینم نیمچه قمه. من انقدر هیجان زدم نمیخوام برم. هی میپرسم این چی؟
اون چی؟ این ستا هم گردنزن هستش، حالا اسمش گردنزنه ولی بیشتر حالت کلکسیونی داره دیگه. تیغه هاشون از فنر ماشینه، جنس دسته هاشون شاخ گوزنه، قبضه هاش برنجیه. 0 تا 100ش هم کار دسته، کلن آهنگریش، برشش. قیمتاش هم بالایی حدوداً 150 میلیونه، وسطی 120 میلیونه، پایینی 65 میلیونه. اسم این خیابون هم به هم میگی؟ اینجا هم خیابون امام، پیاده راه سبز میدان. صنایع دستی علی آبادی. این که میگن صادرم میشه به خارج از ایران درسته؟ بله صادرم میشه. مثلا ببینید یه سری کارامون هستش که مهراشونو انگلیسی زده، منفرد زنجان، که اینو به روسیه و قزاقستان و اینجور کارا صادر میشه. اینا چیه؟ این چرا دستش کجه اینا؟ این شاخ درسته آهوه که به همون صورت زده اینجا. این برای یه حیوانه. یکیش تیغشو به صورت بادامی پوسکن در آورده، اینم به حالت شمشیری در آورده، جفته. چقدر خوشگل. خیلی خفنه. اینا چند؟ اینا جفتشون با هم 6500 و اون پایینی هم هستش. آره. اونم بهش میگیم بامبوزن یا حالت گردنزن کوچیک. گردنای کوچیکو کلفتا، گردن کلفتا رو با اون بالایی ها، گردن نازو. باز این وسطش شاخ بز کوهیه، آخرش شاخ گاو میشه، جلوش هم شاخ گوزن. عجب چیزیه. این مسجد جامع به خاطر کاشیکاری‌های فیروزه‌ایش خیلی معروفه و دستور ساختش رو در واقع بانیش یکی از پسرای فتحعلی شاه در زمان قاجار. هم مدرسه بوده هم مسجد. حیاتش الان بسته است، بازدید نداره ولی خب کاشیکاریش مشخصه. رستوران فانوس لبنان اومدیم که پیتزای سبزیجات بخوریم. بعد اینجا چون رستورانشون لبنانیه، از این فتایر یه نوع خمیر لبنانیه که با خیلی چیزا، مثلا با گوشت چرخی، با اسفناج، با خیلی چیزا میزننش و مثلا گیاهی هم توش هست. منتها ما الان سفارشمون پیتزای سبزیجات بوده و اینکه غذاهای محلی زنجان، شیش انداز، پیازو، کله جوش، جغور پغور اینا هست. با باسترپولو، درست؟ باسترما پلو، یه جور همون گوشت راسته نمیدونم چی تو پلوه که اتفاقا مثلا شیش انداز غذای گیاهیه، ولی گفتن مثلا شیش انداز پیازو کله جوش اینا رو مثلا رستورانی نیست که سرو کنه، اینا رو غذاهای خونگی مونه دیگه. بنابراین ما اومدیم پیتزای سبزیجات بخوریم.